مولانای شاعر یا مولانای عارف، کدام یک را ما بهتر می‌شناسیم؟ سلام، من داریوش کریمی هستم. در مولانا محمد جلال الدین بلخی تنشی هست بین شاعر و عارف، تنشی که گاه باعث می شود بدگمانیش به شعر را پنهان ندارد، ولی در نهایت مولانای صوفی به تعبیری در شعر خانه می گزیند و هیجانهای آنی او در هنگام سماع بهترین بیان را در شعر می یابد. اما این تنش بین مولانای شاعر و عارف در ما هم تنین دارد. زمانی که این بلخزاده در قونیه سکنا گزیده به کمک ابزارهای مدرن چاپ به خانه ها راه یافت، عامه مخاطبان در او عارفی بزرگ می دیدند و تذکره نویسان نوشتند شاعری کمترین هنر اوست. و زمانی که ابزارهای نقد مدرن به میان آمده، مولانای شاعر بیشتر درخشیده و این عقیده رایج شده که بیان بدگمانی به شعر توسط مولانا یک شگرد هنرمندان است و تخطی گهگاهی او از قواعد شعری نشانه نوآوری است. از مهمانهای این هفته پرگار میپرسیم کدام یک از این دو، شاعر یا عارف، به مولانا نزدیکتر است؟ کدام یک را ما بهتر میشناسیم؟ در پنل اول لئونارد لویزون، استاد ادبیات فارسی در دانشگاه اگزتر بریتانیا و سردبیر نشریه مولانا ریویو که به مولانا شناسی اختصاص داره، و لیلی انور، استاد ادبیات فارسی در پاریس و نویسنده دو کتاب در باره مولانا، البته به زبان فرانسه. و مخاطبان اونها در پنل دوم علی میرشاهی، دانش آموخته الکترونیک، و طاهر شاران، پژوهشگر فیزیک در دانشگاه لندن ولی سخت علاقمند به مباحث ادبی. خیلی خوش آمدید آقای لویزون. آیا توجه زیاد به مولانای عارف باعث نشده ما از مولانای شاعر تا حدی غافل بمونیم؟ باید بدونی که مولانا بیش از 60 اوزان از وزنهای شعری عروضی استفاده کرده، یعنی اون بیش از نظر شاعری متناوب‌تر از هر شاعر فارسی زبان دیگر که در ادبیات فارسی هست مولانا هست. بله، با اوزان مختلف کار کرده و از نظر کیفیت بیانات ایشون در دیوان شمس، ایشون در اوج نوع شعر که اسمش خمریه است یا غزلهای سخرآمیز به اصطلاح، این در اوج قرار دارد. 3329 غزل سروده و بیش از 36000 بیت داره. یعنی فقط دو تا شاعر دیگه هستن در زبان فارسی که عبارت صاحب تبریزی و بیدل دهلوی که بیش از ایشون شعر سروده است. بنابراین در هنر شعریش هیچ شک و گمانی که نیست و شاعران دیگر سخت بهش علاقمند بودن، مثل صاحب تبریزی که ازش پیروی میکرد، تتبم میکرد، مثل حافظ همچنین و تا امروز صفی علی شاه مثلا، فروخی بسطامی، اینا همه به مولانا هیلی توجه سختی داشتن. ولی از نظر عرفان باید بدونیم که خب نگاه کنید به کتاب بهادین حرمشاهی، مثنوی و قرآن، 630 صفحه داره از آیات قرآن که در 6 دفتر مثنوی آورده. کتاب احادیث مثنوی من بدیو زمان فروزنفار 745 حدیث آورده. بنابراین مولانا هیدی یعنی فکر نمی کنم شاعر دیگه هست که انقدر مستقرق باشه در بحر معارف اسلامی، قرآن و احادیث. بنابراین اون جنبه باید در نظر گرفت. خود ایشان یعنی تذکره نویسان که میگن که چیز شاعری کمترین شأن او بود، این صحیح هم هست، چون که خودش میگه که رستم از نفس و هوا، زنده بالا مرده بالا،
زنده و مردن وطن نیست جز فضل خدا، رستم از این بیت و غزل، ای شاه سلطان ازل، مفت الان کشت مرا. خب این که معلومه خودش داره در مقام بالاتر داره قرار میدهد و این یعنی خود عارف رو در مقام بالاتر قرار میده ایشون و خود شاعر رو در مرتبه پایین تر. بله، همه اینا می جوشد، می آید بیرون از احوالات سماعیش. یعنی نمی توانید موسیقی مولانا، هنر موسیقی مولانا خارج باشید، جدا کنید از هنر شعریش. بنابراین این شعر از محیط خانقایی، از با دف و چنگ و نه همه به وجود میاد. بله. این از اون لحاظ این همش بیانات احوالات معنوی است. خانم انور، نظر شما چیه؟ خود همین که مولانا مرتبه شعری رو در واقع کمچندتر میشناسه و این رو هم بیان میکنه، این نشانه این هست که مرتبه شعری این عارف پایین تره؟ من فکر میکنم نه پایین تره نه بالاتره. در واقع شاید نبوغ مولانا در اینه که تونسته تجربیات عرفانی و عاشقانه خودش رو، چون من فکر میکنم در واقع عارف نیست که حرف میزنه به خصوص در غزلیات شمس، بلکه عاشقه که حرف میزنه، که شعر میگه. در حال نبوغ مولانا در اینه که تونسته تجربیات درونی و معنوی خودش رو به طریق شعر بگه، برای اینکه ضمن اینکه البته از شعر آسیه و خیلی حتی بد و بیرا میگه به شعر، میدونه که هیچ زبان دیگری نمیتونه نمایانگر اون واقعیاتی باشه، اون حقایقی باشه که در درونش میجوشه. به قول شما واسه همین هم هست که به صورت شعر میاد بیرون. البته همینطور که آقای لویسون گفتن، معلومه که مولانا به تسلط کامل داشت به شعر فارسی و عربی و عروض رو خیلی خوب میشناخت و خیلی شعر رو دوست داشت قبل از اینکه حتی با شمس آشنا بشه. همچنان که در خود مقالات شمس ما بازتاب این رو میبینیم که خود شمس به مولانا میگه انقدر شعر نخون. بله. در واقع توبیخش میکنه واسه عشقی که برای شعر داره. بنابراین این تنش در خود مولانا هست و اصلا من منکر این نیستم که این تنش وجود داره و اینکه شعر مولانا در واقع نمایانگر و شاید حاصل این تنشه. دقیقاً. اما چرا حاصل و نمایانگر تجربیات عرفانیشه؟ اگر مولانا تمام این اوزان رو میشناسه، چرا گاه از این اوزان تخطی میکنه؟ به دلیل همین که اصلاً مسئله تنش صورت و معنا در تجربه عرفانی و عاشقانه جزو اساسی ترین مسائله. یعنی که آدم فقط از طریق صورت میتونه به معنا برسه، ولی ضمناً صورت به یه معنی حجاب میکنه جلوی صورت. و این تنش باستابش در شعر مولانا خیلی به صورت خیلی عمیق و زیبا دیده میشه و این یه مسئلهیه که هر کسی که در سیر سلوک هست میتونه خودش تجربه بکنه که آدم، هیچ کسی نمیتونه مثلا خدا رو ببینه، باید در صورت، در صورهای مختلف خدا رو ببینه. و مولانا چیزی که خیلی جالبه اینه که در صورتهای متعدد در تمام جهان، در آسمان و گل و کاغذ و نمیدونم آدمای عادی و حیوانات و زنای بدکار و نمیدونم زمنن زیبایی های شعر و قرآن و حدیث و هزار و یک شب و در تمام این چیزها، در واقع مولانا باستاب مظهریت رو میدید و در واقع تجلی رو در تمام تجربیات روزمره میدید، در تمام کائنات. بله. چیزای خیلی جزئی و خیلی پایین. بله. و خیلی بالا. و شما این رو تعبیر کردید به عشق در مولانا. بله. و معتقدید که مولانا بیش از اون که عارف باشه، در صحبت‌های پیش از ضبط برنامه گفتید بیشتر عاشقه. میخوام ببینم آقای لویزون این رو میپذیرن. در شعر مولانا عشق بارتری دارد، منتها باید بدونی که این عشق یه عشقی هست که با معرفت عمیق‌تر است. وقتی که میگه از محبت تلخا شیرین شود، از محبت مسها زارین شود، از محبت دردها صافی شود، از محبت دردها شافی شود، این محبت خود نتیجه دانش است. کی گزافی با چنین تقدیر نشست؟ بنابراین این محبت بدون دانش که نمیشه.
این محبت آیا... اساسش رو معرفته. بنابراین محبت این محبت عرفانی است، این عشق عرفانی است. در مرحله متعالی اینها در یک دیگه منافاتی ندارن. بله. در مرحله متعالی بلکه بسیار. در واقع عشق راهی است به یک به چیزی که من بهش میگم عرفان اعلا، برای اینکه اونم یه مقدار باید گفت که فرق باید بگذاریم بین عرفانی که مولانا قبل از آشنایی با شمس درش در واقع قوته ور بود. بله. و عرفانی که بعدها بعد از تجربه عشق بهش رسید. فکر میکنم اینا دو مرحله از عرفانه که شاید در واقع موضوع بحث ما اینه. بله، که بله. منظورمون از عرفان چیه. بله. چیزی که میخواستم اضافه کنم اینه که اصلا خود کلمه شعر در زبان فارسی از ریشه عربی شعره میاد که از طرف دیگه کلمه شعور رو داده. اصلا شعر در سنت ایرانی حتی آدمایی که عارف نیستن فکر میکنن که شعر یک نوع معرفت، یعنی در واقع پیشرفت به طرف شناختن و فهمیدن و دانستن، به قول معروف یه چیز کاگنیتیوه. بله. یعنی فهمیدن مهمه در شعر، ولی یه فهمیدن خیلی مخصوصیه که از طریق هیجان پیش میاد. و این بحث هیجان‌های آنی و بیان اونها در شعر مولانا میرسیم. اجازه بدید به مخاطبانتون بریم ببینیم آقای میشایی چه سوالی دارن. برمیگردم به سوال اول برنامه که بین مولانا شاعر و به تنش شاعر و عارف میپردازه. من تا حدی که آشنایی دارم به آثار مولوی، این رو از آموزه‌های خود مولانا میدونم که میخواد بفهمونه که به مغز بپردازیم و پوست رو رها کنیم. یعنی اشعار زیادی داره که از تشبیه از این تشبیه استفاده میکنه و تشبیه میکنه به مغز و پوست. فکر نمیکنید تأثیر خود آموزه های مولاناست که باعث شده بیشتر حالا جنبه عرفانی و معرفتی کار مولانا رو بیاد و جلب توجه کنه تا جنبه شعریش؟ سلسله مولوی، این جوابتون داره میاد. سلسله مولوی 80 تا مرکز داره، تکیه داشته در سراسر امپراتور عثمانی. در هر مرکز یک مثنوی خانه بود که مثنوی تدریس میدادن. داتا تفسیر بزرگ رو مثنوی در دوره عثمانی از قرن 16 میلادی تا قرن 19 و اول قرن 20 نوشته. در هند همچنین، در ایران همچنین. توجه به شعر مولانا از نظر مفاسران، کسانی که شعر می نوشتن، بیشتر به مفاهیم و مفاهیم معنوی بیت‌های مثنوی بودن. کمتر به دیوان شمس توجه داشتم. حتی رضا خلی خان هدایت اولین در کتاب مجموعه فصوحا، اولین به اصطلاح مجموعه خوبی از دیوان شمس چاپ کرده که بدیع زمان فروزنوار در 1919 که تازه علاقمند شده به دیوان شمس پیدا کرده که در ایران اصلا گیر نمیاد دیوان شمس. ایرانیان اصلا نمیشناختن. ما نقد ادبی به اون صورت در ایران نداشتیم. ما دیوان شمس را نمیشناختیم. همینطور که تا نیکلسون مثنوی تصحیح خوب در 1925 بود یا 30 بود چاپ نکرده بود، ما مثنوی خوب هم نداشتیم که بشناسیم. بنابراین توجه مفاسران و منقدین ادبی بیشتر به مثنوی بود و مثنوی خوب مثنوی معنوی مولوی هست، قرآن به زبان پهلوی همه میدونن. و این ترتیب یکی از دلایل توجه بیشتر به مولانای عارف تا همین چند دهه گذشته همین بود که مولانای عارف بیشتر در دسترس بود و نه شاعر. اما خانم انور، من یه سوال، من چون جواب سوالم نگرفتم، ببخشید. یک شعر، یک مصرع بخونم براتون. میگه که چون مغزیابی ای پسر از پوست برداری نظر. این غزل هم مثلا از دیوان شمسه. در اینجا داره علنا میگه که وقتی که به مغز دست پیدا کنی پوست رو رها میکنی، یعنی دیگه پرداختن به پوست و ظاهر بی‌معناست. سوال من این بود که آیا اینی که جنبه معنوی و عرفانی کار مولانا بیشتر
مورد توجه بوده منظور نظر خود مولوی نبوده؟ یعنی یکی از یعنی آیا خود مولوی هم خود مولوی این قافیه و مغلطه گو همه سیلاب ببار پوست بود پوست بود در خور مغز شعرا. به این ترتیب شما هم اعتقاد دارید که این که مولانای عارف رو به ما بیشتر میشناختیم حداقل تا اخیراً در خود پیام مولانا هم هست که میگه پوست رو به کنار بگذارید. ولی خانم انور میخوام ببینم شما هم این اعتقاد آیا واقعا عاملش همینه یا عوامل دیگه هم داره که مولانای عارف بیشتر در نظر ما میومده؟ فکر میکنم این عامل خیلی مهمه و اصولا برای اینکه دیدگاه ما به معنویات قرنها بیشتر روی معنا بوده تا روی صورت. این فقط برای اینکه مولانا اینو میگه نیست، چون مولانا جای دیگه میگه یک روز غزل گویان والله سپارم جان. البته میگه پوست بود در خور مغز شعرا، ولی خودش میگه که یک روز غزل گویان یک روز سپارم جان، یعنی که نمیتونه نگه این یعنی شعر در جاهای دیگه در شعرش به صورت اهمیت میده. دقیقاً به صورت اهمیت میده، چون میدونه که اگر که از این طریق وارد نشه اصلا نمیتونه حرفشو بزنه. همچنان که خود مولانا هیچ وقت یک رساله ننوشته هیچ وقت ننشسته یک رساله بنویسه. این شعر در درونش واقعا میجوشید و میامد بیرون و اصلا نمیتونست جلوشو بگیره، مثل یک سیلی بود که همه چیز رو میبرد. بنابراین ما نمیتونیم بگیم که شعر مولانا فقط صورته یا پوسته. خودش میتونه بگه که او همه پوست بود در خور مغز شعرا، ولی عقیده من اینه که شعر مولانا خودش معناست. من سوال داشتم از خانم لیلی انور. در قسمت اول صحبت های شما بیان کردین که واقعا مولانا هر دو بوده، هم شاعر بوده هم عارف. بعد اگر ما بخوایم مشخصا بگیم تخصص مولانا در کدام بخش بوده، آیا ما میتونیم چنین مرز رو مشخص کنیم که واقعا مولانا شاعر بوده یا عارف؟ و اگر چنین مرز بندی امکانش وجود داره، چه مشخصهایی وجود داره که مولانا رو میتونه جنبه شاعر بودنش بالاتر جلوه بده و جنبه عارف بودنش کمتر و یا برعکس؟ فکر میکنم در واقع همچین مرزی رو نمیتونیم بذاریم یا قائل بشیم. به همین دلیل که میگم چیزی که نبوغ مولانا در اینه که این دو جنبه رو، شعر و عرفان رو، طوری آمیخته که اصلا ما اینها رو نمیتونیم از هم جدا بکنیم. و فکر میکنم که شاید به همین دلیله که میگم خودش رساله ننوشته. هیچ کسی نمیتونه بیاد به ما بگه که خلاصه بکنه که فکر مولانا چیه، مگر اینکه یه سری چیزایی که راجع به تصوف همه گفتن و میشناسیم. چیزی که مولانا رو مولانا میکنه آمیزش اعلاترین افکار عرفانی است با اعلاترین صور شعری. من اصلا دیدگاه دیگه دارم. اولا شعر برای چیست؟ این شعر برای کی سروده؟ و آدینس کی؟ مخاطب کیه؟ بله. خیلی راحت چیزی هست که اکثر اروپای ایرانی و منتقین ادبی نمیدونن، این است که شعر کجا می سرودن. اولا کنار خانه مولانا یک سماخانه بود، از صبح تا شب اونجا دف و ساز و چنگ می نواختن. این خانه که پیوسته در اون بانک چگان است، از حاجبه پرسید که این خانه چهان است. این صورت بود چیست؟ گر این خانه کباست و این نور خدا چیست؟ گر این دیر مغان است. بعد میگه خیلی جالبه، یعنی توضیح می کنه که شعر چی مقامی داره. میگه خاک و حس این هانه همه مشک و عبیر است، بام و در این هانه همه بیت و تران است. این شعر برای سما سرودن، یعنی این ویوکل، این وسیله بود برای بیان مفاهیم و احوالات معنوی. طبق صحبت هایی که شما کردین، میشه ما به طور کلی جمع بندی کنیم بگیم در بین عرفای حوزه زبان فارسی شعر تنها وسیله یا مهمترین معمول ترین وسیله بوده برای ابراز احساسات و تجربهات عرفانی؟ وای اگر کدام وسیله دیگر هم می بود برای بیان تجربات عرفانی. بعد ببین شعر رادیو تلویزیون اون زمان بود. مردم ایرانی زبان ها، فارسی زبان ها دیوانه شعر بودن از زمان سلجوقی تا امروز.
و شعری و شاعری جزء در خونشون هست. این یک ولی در تمدن شاعرانه است. ولی در صحبت‌های آقای لویزون چندین بار کلمه وسیله استفاده شد برای توصیف شعر و نگاه به شعر در اون زمان. آیا این به اینجا نمی انجامه که ما مضمون و شکل رو از هم جدا کنیم و بگیم که مضمون شعر مولانا مهم بوده و شعر صرفاً وسیله‌ای بوده برای این مضمون، و این جدایی مضمون یا محتوا و شکل به کجا می‌انجامه؟ یا خود همین جدایی باعث نشد که اون مضمون اهمیت پیدا بکنه و مولانا یا عارف اهمیت پیدا کنه و شعرش تا حدی در سایه قرار بگیره؟ چرا، من این فکر رو می‌کنم، یعنی فکر می‌کنم نباید شعر رو به صورت وسیله دید. همونطور که گفتم شعر یه حالت تجلی داره، خود شعر درش وقتی که البته شاعرش مولویه، نه وقتی که شاعرش انوریه، ولی وقتی شاعرش مولویه، شعر خودش جایگاه تجلیه. یعنی در شعر همون تجلی که مولانا در شخص شمس میدیده، باستابش رو ما در شعرش میبینیم، و واسه همینه که میشه گفت که شعر مولانا در واقع مثل قرآنه. واسه همین میگن قرآن به زبان فارسی. چرا؟ یعنی که یه حالت مقدس پیدا میکنه. وسیله که هیچ وقت مقدس نمیشه. اون وسیله در واقع دیگه اون موقع وسیله نیست، واقعا درش تجلی شده، بنابراین مقدس شده. و چیزی که برام جالب اینه که آقای دکتر لویسون برای اینکه توضیح بده که شعر وسیله است، باز شعر میگه. بله. برای اینکه باز دوباره از شعر باید استفاده کنه. یعنی همچنان که خود مولانا هی میگفت نه شعر دیگه نه، حالا اصلا تخلص مولانا بود خاموش. و شاید یه چیزی رو باید اضافه کنم چون خیلی شناخته شده نیست، اینه که خود پسر مولانا سلطان ولد در ولدنامه احساس کرده که خیلی لازمه که توجیه کنه این موضوع رو که پدرش شعر گفته. این نشون میده که با اینکه گفتین درسته که ایرانیان از خیلی قدیم و ندیم عاشق شعر بودن، ولی اتفاقا در عرفان و تصوف همچنان که موسیقی یک کمی سوءظن بود نسبت به موسیقی، و همه صوفیه قبول نداشتن که باید از موسیقی یا از سما استفاده کرد، شعر برای هم کسر شأن بود در زمان. همینطور شعر رو کسر شأن میدونستن. درست، مولانا توفی و فیه همین موضوع میگه، همین موضوع رو چیز اشاره میکنه. ولی راجب سما میخوام تاکید کنم قبل از اینکه سما رو، فقط این موضوع رو راجب سلطان ولد بگم که و سلطان ولد چون میدونسته که ممکنه یه حالت کسر شأن بشه برای اینکه بگن پدر شاعر بوده، برای اینکه پدرش در واقع رساله عرفانی مثلا محمد غزالی ننوشته. بله. بنابراین مجبور بوده که اینو توصیف کنه و توجیه کنه، و میگه که میگه در واقع اون شعر مثل یک الهام شاعرانه، مثل یک نسیمیه، وقتی که از مولانا میاد بیرون انگار که از گلزار گذشته. بله، این علارغم از شعرهای دیگه که میاد بیرون انگار از لجن گذشته. بنابراین اصلا فرم مهم نیست، صورت شعر مهم نیست، موضوع اینه که کی از طریق کدوم نی میگذره. بله. یا مثلا میگه مثلا شعر عرفا مثل تفسیر شعر شعرا مثل تف سیره، یعنی بوی سیر میده. بله، خب اجازه بدید آقای لویزون میخواستن صحبت کنن. بله، راجع به موضوع سما این است که میگه که سما چیست؟ ز پنانیان به دل پیغام، دل غریب بیابد ز نامهاشون آرام. یعنی آدم با این سما یه حالت معنوی به دست می آوره. جای دیگه هم راجب سما میگه پس قضای عاشقان آمد سما، که درو باشد خیال اجتماع، قوتی گیرد خیالات ضمیر، بلکه صورت گردد از بانک و سفیر. این شعر مولانا مثنوی میخوندن، آواز میخوندن. 250 سال قبل از مولانا سما رایج بود. بله. همه سما میکردن، این جزء اصول طریقت بود. ابو حامد غزالی در کتاب احیاء علوم الدین، علمای تسنن قبول میکردن سما، علمای تشیع اون است که ردش میکردن. بله. ولی در عرفان تسنن، در تصوف تسنن هیچ اختلافی هم نبوده. میفرمایند سه مرحله هست. مرحله اول فهمه، یعنی باید دارک مفاهیم شعر را بفهمید. به حال فرو میرید، یک جرقه به دلتون میزنه، چی پیش میاد؟ وجد به وجود میاد، یعنی از خود بی خود میشی. بله. اون موقع مرحله سوم رقصه. و مولانا بیش از هر شاعر ایرانی
از کلمات نسبت به موسیقی و از سوار خیال موسیقی به کار میبره. کتابی هست به اسم رباب رومی که مهدی ستایشگار نوشته، در دو جلد بیش از 1100 صفحه است، همش راجع به سوار خیال و آلت‌های موسیقی و سما و رقص و شعر مولانا. هیچ شاعری نیست نه قبل از مولانا نه بعد از مولانا که اینقدر به سما توجه داشته باشه. بله آقای میشایی، تصور کنید مولوی یعنی مولانای بدون عرفان اگر میخواست شعر بگه چی میشد؟ اگر مولانای بدون عرفان میخواست شعر بگه، به احتمال قوی به عنوان شاعر یادی ازش نمیموند. اما اگر مولانای عارف به صورت شعر حرفش رو نزده بود، یادگاری از مولانای عرفان هم به نظر من نمیموند. یا اگر میموند، چه در شعر یا چه در عرفان، مثل دیگران بود، به اون اوج نمیرسید. همین اتفاقا میخوام بگم دقیقاً این دوتا با هم انقدر آمیخته هستن که واقعا من عقیده دارم که اگر مولانا یک عارفی بود مثل عرفای دیگه، خب جزو عرفای دیگه هم اسمش میامد که هیچ کسی هیچ الان دیگه امروزه کی هنوز آثار حالا ابو حامد یا حتی احمد غزالی رو میخونه و امروز کی شعر انوری رو میخونه؟ درست. نه چرا ما اینقدر مولانا رو دوست داریم و چرا مولانا الان بست سلینگ پویت شده در امریکا؟ مولانا عارف بدون شعرش باقی نمیموند به این صورت. نه یعنی فکر نمی‌کنم شعرش ابزاری بود برای اگر مولانا فقط سیه مافی رو گذاشته بود الان ما اینجا نمی‌بودیم، صحبت نمی‌کردیم راجع به مولانا. اگه مولانا فقط یک عارف بود، نه شما مثلا آیا تا حالا برنامه‌ای راجع به غزالی داشتین؟ نظر شما هم همینه که اگر مولانا به شعر این مفاهیم رو بیان نمی کرد، الان خیلی ما چیزی ازش نمی دونستیم برای اینکه یک عارفی بود مثل خیلی از عرفای دیگه. آرشوات شعر یک روش تعلیمی بود برای صوفیان اون زمان. نهاد اجتماعی که در اونجا شعر می سرودن کجا بود؟ هانقا اماد فقیه کرمانی، شانمتلا ولی، آرشوات، سلمان سویجی تا یه حدی، کمال خوجندی تا یه حدی، همه اینا خانقاه نشین بودن. حمام تبریزی خانقاه داشته در تبریز. همه اینا، محمد شیرین مقربی خانقاه داشته. شبستدی همچنین، من در کتاب خودم این را اثبات کردم. بنابراین این نهاد بیان شعر صوفیان این خانقاه بودن. مخاطبشون صوفیان بودن. و این بنابراین این برای بیان مفاهیم معنوی بود، شعر هم وسیله بود، وسیله بسیار خوب. اگر از وسیله دیگه استفاده میکرد مولانا تا این حد برای مولانا ما بزرگ اصلا شکایت میکنه، میگه که من در خراسان که بودم ما همه واعظ بودیم، ما همه رسائل مینوشتن، آمدیم اینجا این مردم روم شعر پسندن و آقا شعر نسرایم از ما معلول میشن، ما مجبوریم شعر بسراییم. ما هم ازش معلول میشدیم راستش اگر شعر نمیدیم. اولین شخص که در تصوف شعر میسرود، ببخشید، چیز ابو سعید ابو خیر، یعنی در اون زمان 200 سال قبل از مولانا بارگاردید، اول البته قبل از همزمان با ایشون عبدالله انصاری بود که شعر میسرودن. بنابراین این شعر از زمان میدونید سنت شاعرانه مولانا بار میگارده به شعر، به غزل عارفانه که سنایی تاسیس کرده. یعنی اون موقع دیگه شعر به عنوان یک بیان مهم مفاهیم عرفانی جا افتاده بود، هرچند در همون زمان کسب شأن شمرده میشد. دقیقاً، برای اینکه مثلا خود عطار که انقدر مولانا ازش متاثره، خیلی خیلی جالبه که ببینیم انقدر اولا به خودش رو مت میکنه واسه خاطر شعرش، میگه تو عطار، اینم عطرت در تمام جهان و اینا، ولی ضمناً خودش رو سرزنش میکنه که میگه چرا به شعر پرداختی و وقت تو تلف کردی. این سرزنش یک شگرد شعری نیست، واقعا سرزنش میکنه خودش رو. اینم نکته ایست که در مقدمه بهش اشاره کردم، تا چه حد میتونه یک شگرد باشه واقعا؟ یعنی خیلی سخته بپذیریم که اینها کسر شأن میشه مردن شعر، ولی در این حال به شعر اینقدر علاقه داشتن، مگر اینکه بگیم یک شگردی هم بوده، در واقع بیان روح زمانه رو میگفتن، ولی در حال خودشون در درون در باطن اعتقاد نداشتن بهش. یک جواب عرفانی داره، میگه که تو ما پندارید که من به خود شعر میگویم، تا که کات هوشیار و بیدارم یکی دم نزنم. در حالت بیخودی شعر میگفت، در حالت مستی و سکر و وجد،
بنابراین شعر در اون حالت جایز بوده، جایز بود، ولی خب وقتی که از اون به سر عقل می اومد اون وقتی که شعر جایز نبود. میشه گفت نمیدونم، البته فقط این نیست، برای اینکه در مثنوی خیلی جاهای مثنوی که خیلی هم زیباست معلومه که حالت وجد نیست، که یعنی واقعا یه تصمیم گیری بوده و اینو نوشته. فکر میکنم بیشتر دلیلش اینه که همونطور که گفتیم صور خیال خیلی مهمه در شعر، و چون که بازم میگم یه حالت سورئالیستی داره، برای اینکه وقتی که آدم بهش در واقع کشف و کرامات میشه، یعنی وقتی که میبینه روحش یک وقایعی رو میبینه، فقط میتونه اینها رو به صورت ایماج بیاره، به صورت تصویر و صور شعری. اتفاقا خودش توی شعری میگه، تو اون شعر خیلی معروف آرزوست، میگه کو قسم چشم صورت ایمانم آرزوست. میگه ایمان خیلی خوب، معنا خیلی خوب، ولی صورت ایمانم آرزوست. فکر میکنم این برمیگرده به یه بحث خیلی شاید که یه کمی از اینجا فراتره که اصلا قضیه زیباشناسی یا زیباشناختی در تصوفه، که چطور تو به باطن برسی. دقیقاً چطور زیبایی‌های عالم ما رو به معنا میرسونه، و چطور ضمناً این زیبایی‌ها، خود مولانا هم اینو میگه که حجاب میشه، کو قسم چشم صورت ایمانم آرزوست. برداشتی که من دارم از این که اصلا صورت ایمان وجود نداره، این صورتی نیست. نمیدونم آنچه یافت می نشود آنم آرزوست. خب بس نیست، یعنی صورتی اصلا نیست. اصلا چرا دیگه هست؟ جناب لویزان، تا حدود با توجه به شنا خودم دارم زیادتر موافق هستم، چون برای بیان احساسات یک وسیله نیاز داره، یه روش هست که آدم باید بیان بکنه، و همونطور که اشاره کردن در زبان بیان اون وقت در خانقاه ها شعر بوده. بله. و طبعا این وسیله بوده که میتونست مولانا منظور خود بیان کنه. من یک مثال از با توجه به گراوند ساینس که من دارم میزنم. بله. در علم فیزیک ما ریاضی به عنوان زبان فیزیک هست، ما بدون ریاضیات نمیتونیم خیلی مسائل خود حل کنیم. و اگر ما بخوایم توضیح هم بدیم مسائل فیزیک خود، دوباره برمیگردیم به ریاضی. ولی یک فیزیکدان مرزش مشخص است با یک ریاضیدان، ما این مرز میتونیم مشخص کنیم. حالا من میبینم با توجه به این، شاید سوال من خیلی نایف به گفته اینا باشه، آیا میشه ما همچه دوباره برگردیم به سوال اول برمیگردیم، همچه کار در مورد مولانا بکنیم، یا نه با نظر جناب لویزن موافق باشیم، نه این فقط به عنوان یک وسیله ما شعر ببینیم و او بازی دو طرفه را نبینیم که احساسات مولانا به کلمات جان میداده و همزمان از این کلمات استفاده میکرده که دوباره احساسات درونی خود به حساب شنوندش بیرون بده. آیا همچه موضوع فقط آخه برای اینکه شما شعر رو به عنوان یه وسیله‌ای که یک معنا رو میرسونه میگیرید، چیزی که من دارم میگم اینه که وسیله معنا نیست، خودش حضور معناست شعر، واسه همینم آدم رو به وجد میاره. اگر کسی دسترسی به اون ناپیدا داشته باشه، که من فکر میکنم مولانا دسترسی به ناپیدا داشت، اون وقت بازتابش در شعر اینه که واسه همینه که شعر مولانا آدم به وجد میاره و شعرهای دیگه این حالت رو نداره. بله. و فقط شعره که میتونه آدم به وجد بیاره. میگم باز رساله عرفانی نمیتونه آدم رو به وجد بیاره. زیبایی موسیقی تصویر بفرمایید. از یک طرف شما میگید که بدون شعر مولوی عارف ماندگار نبود، این به نظر من خیلی شعر رو ابزاری میکنه اینجا. از یک طرف دیگه داریم که شعر خیلی صورت خوشی نداشت، شعر و شاعری صورت خوشی نداشت در اون دوران. اینو من در شعر ناصر خسرو هم شاید ببینم. ناصر خسرو میگه صحبتش با شاعران خیلی تند هست به نوعی، ولی ضمناً میگه دور دری به نوعی میگه اینو، ولی از این طرف میگه اگه سوال رو خیلی دوباره خراسان بشناسید این جرف سخنهای من، اصلا یعنی اینو خودشون رو اجازه مقایسه کنید، مگه ناصر خسرو خب اجازه بدید سوال رو تموم کنن. سوال مطلبی گفتن میگه اینو شاعری رو زمانی به قول معروف اینا جایز میدونن که ابزاری باشه برای بیان معنا و منظورشون. نه، یعنی شاعری رو اون موقعی شایسته میدونن که زبان مقدس بشه. اتفاقا میگم ابزار نیست، تجلیه، خیلی فرق داره. خب اجازه بدید به آقای لویزون برگردیم. میخوام رابطه دیدار شمس بعد گم کردن شمس با شعر مولانا رو اینجا بپرسم. به نظر شما شمس بود که
در واقع انگیزه و اشتیاق دوباره بخشید به مولانا که شعر بگه، علی‌رغم این که شمس گفته میشه معمولا به مولانا میگفته که بذار کنار این چیزها رو، تا چه حد شمس تاثیرگذار بوده بر شعر مولانا، بر عرفان و عشق در مولانا؟ ما میدونیم چقدر تاثیرگذار بوده، بر شعر مولانا چقدر تاثیرگذار بوده؟ خود مولانا میگه که شمس خود بهانه است، ما این به حسن و لطف محویم در حسن شمس تبریزی، در محو نه او بود نه ماهیم. یعنی در اون میگه که شمس تبریزی خودش بهانه است برای این بیانات که من دارم. یعنی اگر شمس نبود مولانا بهانه دیگری برای شعر سرودن پیدا میکرد، میشه اینجوری نتیجه گرفت؟ این بی‌ادبی میشه اگر این میگیم، چون که انقدر شمس مقام بالا داره. بله. و انقدر یعنی از نظر عرفان، از نظر تصوف انقدر مقامش بالا هست که نمیشه گفت که بدون شمس کاری میشه کرد، ولی شعر میسرود، چون که دیوان شمس میگه که ربود عقل و دلم جمال اون عربی، درون غمزه مستش هزار بلعجبی، خاموش که مفخر آفاق شمس تبریزی، بشست نام و نشان ما را به خوش لقبی. یعنی لقب شمس اصلا من را برده. این قضات راجب احمد غزالی همین حرف میزنه، میگه که بعد از 20 روز با این که با احمد غزالی نشستم، جز طلب فنا چیزی در خاطرم بار باقی عمر نداشتم. چنون مستی به مولانا داده که دیگه هوشیار نشده. وقتی که شمس 400 بعد میره و به سلادین زارکوب میپردازه، دیگه باز این ولی کماکان شعر میگه، میخوام ببینم مثنوی میسرای برای حسام الدین کماکان در واقع اگر که بتونیم اعتماد کنیم به کسانی که تاریخچه داستان زندگی نامه مولانا رو نوشتن، یعنی پسرش بعد سپهسالار رو بقیه، اصلا این حالت وجد شاعرانه، این طبع شاعرانه مولانا بعد از غیبت شمس اتفاقا شکوفا میشه. بله. نه در حضورش. واسه همین اتفاقا این تاکید شاید یه مقدار ثابت نمیتونم بگم ثابت میکنه، ولی نشون میده که دقیقاً شعر به یه معنی غیبت شمس رو یکم یک کمتر میکرده، انگار که وقتی که حرف شمس رو میزنه به یه معنی هم شمس رو دوباره حاضر میکنه. و خیلی وقتا و شعری که این رو مهیا میکنه دقیقاً. و واسه همین هم هست که خیلی عجیبه اگه دام فکر کنه که این شعرها رو بعد از غیبت شمس سروده، بیشتره، میگن که بیشترش دیوان شمس بعد از غیبت شمسه، و اینقدر در شور و شوق و اشراق و حرف از وصال و اینهاست، نه اینقدر زیاد حرف از فراق نیست که از وصال هست. یعنی که وقتی که شعر میسروده واقعا تجلی ذات حق رو همون طور که در حضور شمس میدیده دوباره مهیا میکرده از طریق این تصویرهای شاعرانه یا موسیقی شعرش، یا در هر حال نمیدونم از طریق چی، ولی باعث میشده که شعر سرودن باعث میشده که دوباره شمس براش زنده میشده. و این برای من خیلی تجربه جالبیه وقتی دارم شمس دیوان شمس رو میخونه. واقعا این خیلی قویه، این حس حضور شمس. و بعد که مقالات رو میخونه در واقع میفهمه که چرا مولانا اینقدر عاشق شمس بوده. و خیلی وقتا شمس خودش میگه من زیادی ساده حرف میزنم، مولانا تو بگو. این اشاره به این که به مولانا شمس میگفته که تو بگو، من نمیگم، من خاموش میمونم، ما رو برمیگردونه به این که چرا مولانا اینقدر بیانش کارآمد بوده که شمس هم به این اذعان میکرده. این بیان بسیار کارآمد و بسیار زیبا رو تا همین اخیراً خیلی در میان فارس زبان ها نمیشناختن. یعنی نوآوری هایی که در مولانا هست، مثلا به گفته ایشون صور خیال و تصاویری که میدن، استفاده از زبان ها و واژگان های متفاوت، تخطی از این نوآوری ها رو خیلی نمیدیدن. چرا؟ آرشیوات در این 30-40 سال اخیر بیش از 500 رساله دکتری راجع به مولانا در ایران نوشتن. آقای پرنامداری اون کتابی داره به اسم در سایه آفتاب، در موردش ساختار شکنی مولانا. کم کم نقد ادبی داره راه میافته در ایران و در تاجیکستان و افغانستان همچنین.
قبل از 1940 اصلا نبوده به اون صورت. با جلال الدین همایی و عبدالحسین زارین خوب و آرشواد اینا شروع شده. و یکی از مهمترین مطالعات که در این 700 سال اخیر، میگم مهمترین مطالعه که راجب مولانا، فقط 2-3 سال پیش چاپ شده، کتاب مال سایمون ویتمن و دکتر صفوی به اسم رومیز میستیکال استراکچر، ساختار عرفانی مولانا، اصلا کشف کرده که مثنوی به صورت آینه‌وار موازی سازی، همه جا موازی سازی است. یعنی دفتر اول آینه‌وار دفتر ششم را منعکس میکنه و در درون شعرها این توازی مثلا دیده میشه. اون 35 بیت اول مثنوی با هم قشنگ همش ربطی داده. تا به حال کسی این رو کشف نکرده. تازه ادب نقد ادبی در ایران داره راه میفته. تا چه حد اون وقت این میتونه کمک بکنه به درک شاعر در مولانا و تا چه حد ممکنه آرام آرام زیر سایه قرار بده درک ما را از مولانا به عنوان عارف؟ حتی 40 سال پیش آقای جلال الدین همایی وقتی که کتاب مولوی چی میگوید داشت مینوشت، با آقای چیتیک که کتاب قشنگی داره به اسم عرفان مولانا، عرفان رومی، The Spiritual Path of Knowledge، راه معنوی، Spiritual Path of Love، راه معنوی عشق، با آقای همایی درس داشته تو دانشگاه. همایی واسه آقای همایی شکایت کرده که ما امروز همه چیز راجب صورت مولانا، راجب زندگیش و شعر حالش اینا میدونیم، ولی محتوای شعرش و حکمتش ازش غافل هستیم. حالا آقای همایی 1100 صفحه نوشته در دو جلد مولوی چی میگوید یا مولوی نامه و سعی کرده در حدوداً بیش از 700 تا مباحث حرفای مولانا را مطرح بکنه برای مردم. این خیلی سخته، یعنی مطالعه کردن این مفاهیم عرفانی، چون که خلاف روند امروزی ماست. یعنی ما امروز به متافیزیک، به علوم ماورالطبیعه، به عرفان زیاد اعتقاد نداریم و برای همین به نقد ادبی میپردازیم و همین یکی از دلایل. البته ولی بد نیست. آقای شاران سوالشون بد، شما فکر نمیکنین که دریچه که فعلا باز شده که در این حوزه زیادتر تلاش شده که مولانا را از نگاه نقد کنن شعرش و زیادتر به عنوان شاعر بشناسن و این جنبه شاعر بودنش کمتر کم کم برجسته کنن، آیا فکر نمیکنه این در دراز مدت میتونه کمک کنه حتی که ما دیدگاه بهتر از حتی از عرفان مولانا داشته باشیم؟ دقیقا من این فکر رو میکنم. یعنی که موضوع اینه که باید فکر کنیم که چرا اینها به صورت شعر آمده. حالا موضوع این نیست که آدم نقد ادبی خیلی حالا پیچیده ای بکنه، همچنان که نباید نقد متافیزیک زیادی پیچیده ای بکنه، برای اینکه اصلا برعکس اون چیزیه که مولانا خواسته انجام بده در کارش. فکر میکنم چیزی که مهمه در شعریت مولانا اینه که ما رو میذاره در حضور یک تجربه و وقتی آدم واقعا صادقانه حاضره وارد اون تجربه بشه، اون وقت میتونه درک ببره به عمق اون تجربیاتی که خود مولانا داشته. ولی از جواب شما این تعبیر رو من میتونم بکنم که با آقای لویزون موافق نیستید که این روندی که شروع شده برای مطالعه ادبی مولانا در واقع تا حد زیادی ممکنه ما را از باطن، از مضمون و محتوای درونی مولانا غافل بکنه. میگم بستگی داره به چه نوع نقدی. فکر میکنم اگر زیادی تئوری باشه درسته، کاملا قبول دارم که میتونه ما رو کاملا دور کنه، یعنی ما رو میبره به طرف پوست و اون وقت از معنا غافل میمونیم، ولی همچنان که پرداختن به مسائل متافیزیک در آثار مولانا هم ما رو دور و پرت میکنه، برای اینکه چیزی که برای مولانا مطرحه باز میگم همون تجربه و حضوره، یعنی که آدم در یک لحظه‌ای بتونه اون حجاب رو پاره کنه،
حجاب درونی اصلا رو. اصلا دلیل شعر مولانا همینه. واسه همین فیلسوف نیست مولانا. نه فیلسوف اصلا نیست. فلسفه گویت معقولات دون آرز دهلیز می باید بیرون. هم در این دهلیز بنایی گرفت، در هرد دهلیز دانایی گرفت. برای همینه، یعنی کار اینه که کسی که میخواد، و فکر میکنم شعر مولانا برای کسی مفیده که میخواد سلوک بکنه. ولی این سلوک برای کسی که میخواد شعر خوب بخونه نیست؟ چرا؟ اونم هست. برای کسی که میخونه شعر، البته اصلا لذت بخش برای همه فارسی زبانان، ولی لذت بخشه اون وقت، فقط لذت بخشه و نه فقط برای فارسی زبانان. مولانا یک شاعر دنیوی است، یعنی شاعری هست که میگم پرفروشترین شاعر در این 20 سال اخیر در امریکا هست. البته خودش هم میگه که همون خیلی کوتاه، شاید یه حالت نتیجه گیری، خودش میگه صنعتگر نقاشم، هر لحظه بتی سازم. شعرهاشو میگه. خب این وانگه همه بت‌ها را در پیش تو بگدازم. بله، به آخر برنامه این هفته پرگار می‌رسیم. ممنون از شما که این بحث رو دنبال کردید و همینطور از مهمان‌های برنامه: لئونارد لویزون، لیلی انور، علی میرشاهی و طاهر شاران. این برنامه را روی وبسایت ما با آدرسی که روی صفحه ظاهر شده می‌تونید ببینید. اگر نظری دارید یا علاقه دارید در برنامه شرکت کنید، حتما از طریق همین آدرس برای ما ایمیل کنید. ضمناً تمام برنامه‌های ما روی صفحه‌مون در فیسبوک آرشیو شده و همین بحث رو هم می‌تونید اونجا ادامه بدید. بگید که به نظر شما مولانا بیشتر شاعر یا بیشتر عارف، و آیا هر دو اینها در مولانا امتزاج شدن. شب بر همه شما خوش.